گفتن که این کتاب را از کتابخانه‌های ایران برداشته جماعت دجالیه. این بله که این رهبر الباب السادس والثلاثون، باب 36 فی نهی مولانا علی علیه السلام اولاده ان یخرج احد منهم قبل الحجه علیه السلام، قبل المهدی علیه السلام، در بیان این که امام علیه السلام امیرالمؤمنین علیه السلام نهی کرده اولادشان را که قبل از اونها کسی قبل از امام عصر علیه السلام قیام نکند. و ان من خرج منهم قبله فانما هو جزور، و کسی که قبل از ایشان قیام بکند او بله منحرف هست. با سندی که اینجا هست جناب عبدالله ابن عبدالعزیز میگوید که امیرالمؤمنین علیه السلام در کوفه خطبه ایراد کردن و اینچنین گفتن: ای مردم بعد از من به زمین ساکت بمانید، ساکن بمانید، حرکت نکنید. و ایاکم و الشذاذ من آل محمد علیهم السلام، و برحذر باشید از اونهایی که در بین آل محمد، در بین ذریه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اونها شذوذ هستند. شذوذ هستند یعنی بله استثناء هستند، از قول ما و از فعل ما خارج شدن. فانه یخرج شذاذ آل محمد علیهم السلام، پس بدانید که از نسل ما کسانی هستند که از فرمان ما خارج هستند، شذوذ هستند و اونها خروج میکنن. فلا یرون ما یحبون لعصیانهم امری، و اونها نمیبینند بله به مقصد و مرام خود نمیرسند به خاطر این که از امر من اونها سرپیچی کردن. و نبذهم عهدی، و وصیت مرا زیر پای خود کردن. و تخرج رایت من ولد الحسین علیه السلام تظهر بالکوفه، و در کوفه از رایت از فرزندان حسین علیه السلام اونجا خروج می شود. علی کل حال و بعد می فرماید: و من خرج من ولدی فعمل بغیر عملی و سار بسیرتی فانا منه بری، هر کسی که از فرزندان من خروج بکند و به غیر عمل من عمل بکند و به غیر سیرت من عمل بکند، من از او بری هستم. و کل من خرج من ولدی قبل المهدی علیه السلام فانما هو جزور و ایام. و الدجالین من ولد فاطمه علیهم السلام فان من ولد فاطمه علیه السلام دجالین. میفرماید که هر کسی که قبل از فرزندان من قبل از امام عصر علیه السلام ظهور بکند، بله او منحرف هست و من او را تایید نمی کنم. و برحذر و ایاکم و الدجالین، برحذر باشید از دو تا دجال از پسران حضرت زهرا سلام الله علیها، به خاطری که دو تا دجال از فرزندان حضرت زهرا سلام الله علیها ظهور میکنند. دوستان عزیز من، لذا ما هم شما در طایفه را طایفه دجالیه نامیدیم به این خاطر.